چی؟ بین برای سقوط درخواست داده است. با سراغش هم هست. اگر با من وعده دهی که به خانه برگشته با من میستی، خودی حاضر به نزد او میرویم. اگر این یگون خیلبازی نباشد، در حقیقت پدرم را یافته باشید، من روزی به خانه برمیگردم. رفتیم. آخری ناقص. شما رو هم دعوت میکنم. همه این رو برای پسرم میکنم. میخواهم فهمید من او رو چقدر دوست میدارم. جانم رو برایش فدا میکنم. رفتیم، ما هم میرویم. در حقیقت پدرمون رو یافته باشند؟ میبینیم. استاد، شاگردان به شما امانت. مایلش استاد. سلامت باشید. عقل نکنید. چی گپ است؟ پدر استاد علی رو یافتن به فکرم. چی؟ انیق او رو یافتید؟ باوری دارید و چه؟ حاضر میبینی پسرم. پس اینقدر سال کجا بودند؟ چرا ما رو پرتافتند؟ این رو من هم نمیدونم. میرویم همه‌اش رو میفهمیم. التماس غمگین نشو. تکین غمگین مباش. با من باش. با من باش جانم. ماشین در پیش بده رو تعقیب کنید، از پشتش میرویم. پدرمون رو چی یافته باشند؟ حاضر نسیو میرویم. نمیدونم. تو نرویم، حقیقت رو نمیدونیم. اگر راست باشد، اگر در حقیقت پدرمون رو یافته باشد، بعد چی کار میکنیم؟ استاد اگر خواهید توفه رو من گیرم. ببخشید، من هدیه‌تان رو دیده نتوانستم. هیچ گپ نی، وقتی اون هم نیست. گفتم باز در یگونجا فراموش نکنید، بعد گردانیده میدادم. آسوده باشید، فراموش نمیکنم. جناب شفیق، در این حجت ها اشتباه است. در کدام حجت ها؟ حجت آید به تقسیمات خوراک و لباس کودکان. شاید شما خطا فهمیده باشید. فهمانده نتوانستم. به فکرم درباره گم شدن پل کلان گفت ایستادم. از وزارت معارف پل آمده است، اما لوازمات خریداری نشده است. از سر پل جدا شده یک مقدار غیب زده است. این طور نمی شود. به من دهید. فهمو، من خودم حل میکنم. در حال مفتش طلب کرده. کفت کب را آغاز کردن لازم. حاضر این کارو کردن لازم نیست. میدانید که وضعیت در کشورمون متشنج. این کارو خودمون حل میکنیم. چی خیلی لازم نیست. آخر مقدار زیادی پول گم شده است. یوسف، وضعیت حکومت به همه معلوم.
آینده چی می شود، صاحبی کار می شویم نمی شویم، یگان چیز معلوم نیست. همه برای خود ذخیره جمع می کند. اگر حاضر این مسئله را برداریم تا حل شدنش خیلی وقت می گذرد. شفیق تو چی ها میگویی؟ عائله و فرزند داریم، تدبیر اندیشیدن لازم میگویم. این کار را با حکومت آمیخته کردن در کار نیست میگویم، فهمیدی؟ من آید این کار گزارش میدهم. اگر نکنی خوب می شود. این کار حل می شود، بعد خودت در بلا گرفتار می شوی. اگر نکنم فردا من در حضور خدا جواب این کار را دادن نمیتوانم. یوسف، یوسف، این کار را نکن. من تا امروز با ننگ و ناموسم زندگی کردم، من بعد هم همین خیل زندگی خواهم کرد. یوسف، نقص فکر کن. فرزند داری، عائله داری. راست میگویی، اما در بالای سرم خدا دارم. این را از یادت نبرار. خدایا با من مدد کن. من چیکار کنم؟ با من راهی درست را نشان ده. این طرفش کاری تو تکین. پدرت احتمال در پس این در باشد. همه این کارو برای تو کردن. مرحمت چی میخواستید؟ پدر، با فکرم اشتباهی شده است. اما شما بابا من نفهمیدم. اینجا اشتباهی شده است. جواب ده آخر. کلیدی خزینه را میگویم، تو داری یا نه؟ همینجا باید باشد. مرحمت با من بیا. چی خیلی اینجا زندگی نمیکنه؟ در حجت سروغش هم اینجاست. با شما گفتم اینجا این خیل آدم زندگی نمی کند. این چی نیرنگ است و چه؟ قسم به خدا نیرنگ نیست. من فکر کردم که او همینجا زندگی میکند. اگر من رو به دست آوردن خواهی با این گونه نیرنگ ها اصلا کارت برور نمیگیرم. من پدرم رو یافتن میخواهم. تکین نیست. تکی نیست تا کجا می روی؟ سرده. تکین نیست. مرا گوش کن پسرم. این طور باشد
پدرم در همین جا هستند، در همین نزدیکی ها. اگر در حقیقت سغورتا گرفته باشد پس چرا سراغه عمک جمال را داد؟ التماس مرا گوش کن. دیگر دروغهایت رو شنیدن نمیخواهم. دروغ نبود. منم فکر کردم که او رو یافتیم، اما بس نمیکنیم. او رو مییابیم. یک جای او رو کفته میتوانیم مییابیم حتما. شما تنها همین رو میخواهید. برای مرا با نزدتان گرفتن از دروغگویی هم شرم نمیدارید و چه؟ تکین. مکتب رو بینیم. از حجت معلوم که با آنجا با کار در آمده است. این حجت قلبکی است. دیگر تو یگان چیزی عمیق نیابی، با چشمم ننما. چند سال باز اینجا زندگی دارید عمک جمال؟ از روزی که خود رو میشناسم. این طور باشد پدرم در همین نزدیکی آیند. اگر جای زیست نداشته باشند، احتیاج به کاری داشته باشند، احتمال به اینجا آمدنشان هست. چرا جای سیس ندارند؟ تو این وقت کجا بودند؟ در حبس خانه. اون شب پدرم را از کرها برده بودند. نه، من باور نمی کنم. از همین سبب نبودند. انا برای چی ما را نیافتند؟ شما چی ها میگوید اکا؟ چرا در حبس خانه باشند؟ سرنوشت سراپا جالب است. هیچ وقت ناعدالتی نمی کند، اما انسان به خودش ظلم می کند. بعضی ها گناه دارند که برای ربودن آنها این دنیا بسنده است. برای آن که به آن دنیا پاک بروند، سرنوشت آنها را به جای جلب می کند. آنها را آهسته آهسته پاک می کند. بعضی ها را به واسطه بیماری، بعضی ها را به واسطه حبس کردن، بعضی دیگر را باشد با دیگر واسطه. درست عمک جمال، اما این با پدرم چه علاقه داشت؟ خوشبختترین عائله آن عائله است که در آخرت با هم باشند، یک جا زندگی کنند. دنیا پر از شر نفسانی است، آخرت را فراموش میکناند. بعد افراد عائله از یکدیگر دور مانده در علاهیدگی امتحان میشوند. انا همین طور عزیزان من. یعنی تقدیر نقشه ترتیب میدهد و در اونجا ما جدا میمانیم. عیناً همین طور. واقعه ها ما را جدا میکناند و ما از هم دیگر جدا میمانیم. نسبت آن واقعه ها صبر باشیم برای من آسان میشود. بله، شما با صبر باشید. هیچ نباشد بیهوده انتظاری نمیکشید. اگر آدم فرزندش رو شناسد، داند، باز دور زندگی کند، بسیار مشکل است به فکرم. شما همیشه باید شکر گویید و شکرگزار باشید. یاردم کن آخر، به من نگاه کردن نیستا. چی میگوید؟ یک حجتی که اینجا گذاشته بودم. یا یک چند حجت نمیدانم. کاری تو چی؟ حجت رقم خزینه را نداشت؟ همه حجت ها را رقم نمیگذارند. کارت نباشد. گفتن را دوام ده.
الو من یک چیز را خبر دادن میخواهم. درباره غیر قانون فعالیت کردن یک معلم. راست میگویند که قسمی از حجت ها در دست آنهاست. ممکن باز از همه مهمش باشد. اینها را جا به جا گذار. از پشتت آنقدر افلاسی، آنقدر پلیدی گذاشتی که اکنون نمیدانی کدامش را یافته تازه کنی. کجایید پدر؟ کجایید؟ حاضر تکین در کجا باشد؟ بسیار خشمگین بود. فکر کرد که در حقیقت پدرمون رو یافتیم. تو هم همین خیلی فکر نکرده بودی؟ من هم زیغ شدم، اما او حالا کودک است. من سالها باز به نبودن او عادت کردم. ملکه مثل تکی من او رو یاد نمی کنم. درست میگویی. به سرمون اونقدر مشکلی اومد که مهرمون هم کاسته شد. نسبت این معلمه ملی قیب شد. هدیه‌شون رو دیدن نتوانستیم. عجیب چی باشد؟ من هم دیدن میخواهم. در این بی وقتی کی باشد؟ تکین؟ با شما کمی صحبت کردن میتونم؟ مرحمت. خدایا قالین رو دیده باشد. اگر دیده باشد همه چیز رو فهمید. پگاه چی میگویم؟ برای استاد علی چی بوده نگاه میکنم. همه این کارها رو فکر کردن مشکل است. تنها از عهده‌اش نمیبرایم. ما عائله تو هستیم تکین. تو نباید همه این رو تنها فکر کنی. گوش کن انس. ما یک عائله ایم. سبب جدایی‌مان رو میدونیم. یعنی حالا تنها دعا از دستمون میآید. چون که خدا دل شکسته را هیچ وقت بینوا نمیماند. من کمی فکر کردم. نزد مادرم نمیروم. اینجا هم ایستاده نمیتوانم. این به هر دو طرف ناحقی میشود. حالا تنها میخواهم پدرم رو یابم. یک جای میکنیم. کسی رو آزار نداده این کار رو حل میکنیم. از اون وقتی که این واقعه ها سر شدن خواب‌آلود شدم. چون که در خواب پدرم رو میبینم. اون کارهایی که اینقدر سال نکرده بودیم اکنون کرده ایستادیم. اون کارهایی که پدر باید به پسر بیاموزد. چیکار؟ چه خیل کردن رو به من یاد میدهد. نصیحت میکند.
баъзан як чизро таъмир мекунем, баъзан танҳо суҳбат мекунем, аммо ҳеҷ вақт рӯяшро намоён нест. рӯяшро дида наметавонам, ҳатто дар хоб. ӯро намешиносам, ака. بابا شما در خونه؟ خدایا سحری بر وقت به کجا رفته باشند؟ کنی بینیم امروز چی کاری غیر چشم داشت میکرده باشند. روز بخیر استاد. روز بخیر، مانده نباشید. акай ҷамол тинҷӣ? юсуф, гап заданамон лозим. хуб шуд ки дар мактаб гап назадем. агар моро якҷоя медиданд хуб намешуд. камтар бад дарс сар мешавад. ман бояд зуд баргардам. ба ту бисёр наздик шуданд юсуф. модари текин ҳуҷҷати суғуртаро ёфта суроғаи додаратро фаҳмиданд. дирӯз ба хонаам омада буданд. ҳамаашро манҳо гуфтед? чизеро аз ман напурсиданд. танҳо гуфтам ки юсуф йигит оғлу инҷо зиндагӣ намекунад. ба қарибӣ ҳамаашро мефаҳманд. туро меёбанд. аллакай ба як қарор омаданат лозим. чӣ кор кунам? охир ӯ писари шумо. худатон гуфтед дар вақти расидан ба фарзандонам писари шумо ҳабс мешавад. чӣ хеле бошад набошад, фарзанд фарзанд аст. аммо аз ин ҳам муҳим ҳақпараст будан аст. ман тоқат мекунам зиқ нашав. медонӣ юсуфҷон, ҷои ҳаққулабад авлодтар аст. ин тавр бошад иҷозат медиҳед? ман ҳаққи иҷозат додан надорам юсуф. ман танҳо андешамро баён кардам. акнун худат хулоса барор. аммо зуд бош юсуф, вагарна кори худат хеле ва хеле мушкил мешавад юсуф. боварӣ доред ки падарам ин қадар сол дар ҳабсхона буданд? баъди воқеаи гузашта танҳо ба ҳамин бовар мекунам. акнун чӣ кор мекунем? мекобем, кӯшиш мекунем ӯро ёбем. шояд ки дар ҳамин ҷойҳо бошанд. мумкин ки моро меҷӯянд. рӯз бахайр. рӯз бахайр муаллим. рӯз бахайр. инсони аҷибанд ин кас. рӯз бахайр. рӯз бахайр. рӯз бахайр. нисфи рӯзи вақтатон бошад суҳбат карданамон лозим. албатта. дар чӣ бора? суҳбати хоса. майлаш устод, суҳбат мекунем. устод умар. лабай устод. салом. алайкум ассалом. ин чист? боз ба ботаника мароғ кардед? мароғ хуб аст устод. растаниҳо зебоянд. ин растании хордоро куҷояш зебо бошад акнун? барои фаҳмидани зебоии кактус хорашро не, рӯҳи онро фаҳмидан лозим. нағз. бин рӯҳашро бин, хорашро нигар. чӣ пурсидани будам, фаромӯш кардам. гӯш мекунам устод. тол касеро надидам, гуфтам аз шумо пурсам. устод Алӣ падарашонро ёфтанд? рости гап маълумоте надорам. аз ки инро фаҳмидан мумкин? аз устод Алӣ пурсед?
راست چخیل من این رو فکر نکردم ها؟ агар x ҷамъи y баробари 1 бошад, y калон аз решаи 0 бутун аз 1286 бошад, накун x чанд аст? эмре чӣ гап? чӣ дод мезанӣ? загор устод китоби шавқувар. пеш аз он ки ба ту загорро нишон надиҳам, омада x-ро ёб. устод ман наоям чӣ? нафаҳмидам чӣ мегӯӣ? устод ҳамин ман ҳеҷ нафаҳмидам ки x аз куҷо пайдо шудааст. яъне ки инро баровардааст? чаро қобуси ҳазорҳо талабаҳо шудааст ин x? не охир чаро дар синфи ибтидоӣ инро аз мо ин тавр пинҳон мекунед? мумкин барои натарсондан а? баъди синфи ибтидоӣ оҳиста оҳиста пинҳонии рӯшод нишон медиҳед а? ҳамин тавр мо мекунем ҳа? не яъне маълум ки сарчашмааш як кас аст, ҳамааш қариб як. игрику зед ҳам кам нестанд, аммо коре ки x мекунад ягон маккор карда наметавонад. аввал бо як номаълуми тавр мебарояд, аммо бо як намеистад. боз дусе мешавад ин сабил монда. инро чӣ хел фаҳмонам? устод охир чизе ки маълум нест мо чӣ хел онро ёфта метавонем а? чӣ ба фикрат тамоман накобем? албатта устод, агар ёбем ҳам чӣ мешавад? қиёмат қоим мешавад. охир вай пинҳон кардан хостааст ки се номаълум мондааст. чаро мо сирри касро ошкор кунем устод? ҳам устод иксу игрик дар оянда барои мо чӣ дар кор мешавад? яъне дар ҳаёт моро иксу игрик кӯмак карда метавонад? масалан гӯем ки мактабро хатм кардем, соҳиби ҷойи кор, мошин ва оила шудем, бо мошин рафта истодаем. баъд ногаҳон балони мошин кафи дар роҳ мондем бо зану фарзандҳо. ман фаромадам дидам ки балон кафидааст. ҳамонро ҳисоб кардам. x ҷамъи y баробари 1 бошад, пас y калон аст решаи 0 аз 1286 бошад. x-ро ёфтам, аммо балон то ҳол кафидааст. акнун x-у y инҷо чӣ фоида оварданд устод? чӣ фоида оварданашро мегуфтаму, сад афсӯс ки занг шуд. дарси оянда тайёр шав. чанд ҷумлаи номаълум истифода бурдӣ, якҷоя мебинем. ба чашм устод. диги хуб гуфтида. чӣ намегарӣ ҳо? ҳеҷ чиз. аз ту чӣ? аз ман ҳам ҳамаш мисли пештара. рафтем, ман ба ту зиёфат медиҳам. накун гумша гап шуд ман ҳавои тоза гирам. ба хайр аст устод? напурсед устод, ман бо ин аҳмақҳо чӣ карданамро намедонам. он фикру андешаҳое ки ба бетартибӣ сарф мекунанд, агар ба дарс сарф кунанд ҳамаш ҳал мешавад. ҳамин тавр албатта устод. бояд усулҳоеро пеш гирем ки онҳоро ба дар ҷалб кунанд. ман ҳамин тавр мавзӯъро мефаҳмонам. яъне чӣ хел? имрӯз дар дарс чӣ шуд? чӣ кор карданд? аниқ дидааст, ҳамашро фаҳмидааст. барои ҳамин бо ман зиёбат кардан мехоҳад. ман чӣ кор кунам? исто, ором шав. қолинро дидан? росташро гӯй пинор. бегоҳ онҷо буд, аммо саҳар надидам рӯсти. найрангбозӣ кардан хостам. сазои ман ҳамин аст. мани девона. охир оқибат ҳамаашро мефаҳмид. намегуфтӣ магар? шояд ҳаминаш беҳтар аст. бубахшед, фикр кардам холӣ тоза кардан хостам. нағз кардед ки омадед. ҳуҷҷатҳоятонро чаро наовардед? чанд рӯз гузашт. ин хел намешавад. рост мегӯед. кор бисёр, фурсат ёфта натавонистам. ҳар чӣ зудтар оварданатон лозим. вагарна ин хел кор карда наметавонед. ягон ҳуҷҷат ҳам надоред. ҳатто насабатонро ҳам намедонем.
خوب شده است. چی گپ شد؟ هیچ گپ نی. خیرته شما رو از زمین از آسمان یافتم جناب یوسف. لبای جناب مدیر شما رو انتظارند. با من چی کار دارند؟ من از کجا دانم؟ جیغ زن گفت من جیغ میزنم. تمام. مسئله جویزیست رو چکار کردیم؟ هیچ چیز نکردم. والله هم در این جا و در اون جا هستم. همین خیلی دوام میدی؟ نمیدونم. نه به خونه اوچم نه به خونه اونها رفتن میخواهم. تا با یک قرار نمایم وجدانم نمیبردارد که به خونه اونها یا اوچم روم. اما زود به یک قرار اومدم. من هم بین پدر و مادرم موندم. در بین موندن چیز خوب میدونم. خیر چی بوده است در بین موندن جناب برق؟ اونقدر پخش میکنم که میدونی اگر باز بین پدر و مادر مونی روز پچق میشوی. در حقیقت زور بوده است. گوش کن چی میگویم. خواهی یک مدت با ما ایست. همسیفا هم خبردار نمیشوند. جدی میگویم یک مدت ایستاده میتوانیم. درآیید. مرا دعوت کردید؟ بیا. استاد علی را میشناسی؟ میشناسم. چشمت را از اون نکن. چی کار میکند، با کی گپ میزند؟ اگر یگون چیزیشو پناک دیدی همونو به من خبر ده. چرا این کار را کنم؟ کارت چی؟ تو فرمان را اجرا کن، فهمو؟ باز چی کار کردنی هستی؟ چی؟ باز چی کار کرده؟ به سری استاد علی بلا آوردنی. این چی گپ زنیست با من؟ تو خودت کیستی که با من چون این گپ میزنی؟ یا فرمان را اجرا کن یا برآمده از مکتب رو. بعضا در حیات ما باید انتخاب کنیم و باید به یگان قراری آوریم. در پسیخولوژی آن را برخورد دو خواهش به هم ضد میگویند و این مثل یک بارگران به سرمان بار می شود. بعضا انتخابمان برای خودمان خوب، برای دیگران ضرر می آورد. باز می خواهیم که کاری کنیم که برای خودمان خوب شود و به دیگران ضرری نآوریم. بعضا میترسیم که به یگان قرار آییم مبادا خطا نباشد. اگر نادرست باشد چی؟ مبادا از دهانمان سخن ناجا نباید گفته به یگان قرار آمده نمیتوانیم. و یا میخواهیم که قرار دادهمان به هر دو طرف ضرر نآورد. میخواهیم که هر دو طرف خرسند باشند، اما به انتخاب کردن مجبوریم. در این وقت نمیدونیم چیکار کنیم و مشکلی میکشیم. بالای این اگر دلیل نداشته باشیم تماما مشکل میشود. در این هنگام انسان به خود تنقید کنی وادار میشود. درست میگویید استاد، اما چرا این را به ما میفهمونید؟ معلوم که باز وظیفه خانگی میدهند. راست گفتی جرم، این وظیفه است و در آخر میخواهم که یک جواب را انتخاب کنید. جوابی درست. حالا سوال را نداده جوابش را از کجا یابیم؟ وظیفه این است. به شما یک وضعیت 4 راه پیشنهاد میکنم. از این 4 راه با کدام باوری دارید که درست است آن را انتخاب میکنید و پگاه نوشته میارید. استاد از کجا میدانید که کدامش درست است؟ آن را پگاه یک جای میابیم. وضعیت این است: در یک خانه سوختار است و در درون خانه 3 کودک نیازی به نجات دارند و شما از این خبردار هستید. فرض کردیم که شما جراح ماهرید، در نقطه بلندی وظیفه هستید. در این حالت اگر داخل خانه شوید
احتمال سوختن دست و از دست دادن وظیفه است. وظیفه را دوام داده آدمان زیاد را نجات دادن میخواهد یا اینکه این 3 کودک را نجات میبخشد؟ دویم، برای پول کار کردن از مملکت خارجه غیر قانونی به ترکیه آمده، چون که فرزند بیمار دارد. اگر این کودکان را نجات دهید شما را پلیس داشته از ترکیه خارج کرده میتواند. در این حالت 3 کودک نجات مییابند اما حیات پسر خود را در خطر میماند. سوم، یک آدم مشهور همراه معشوقش شاهد این واقعه میشوند. اگر کودکان را نجات دهد واسطه اخبار عامه این واقعه را دیده آن را پهن میکند و شهرت و اعتبارش را از دست میدهد. در یک طرف کودکان، در طرف دیگر شهرت و اعتبار. و آخران آدم عادی تنها زندگی را دوست می‌دارد، نمی‌خواهد که در حیات یگان مشکلی پیش رویش آید. اکنون این آدم‌ها در یک وقت در جای حادثه واخوردند. آنها باید چیکار کنند؟ آیا برای کودکان جان خود را زیر خطر می‌گذارند؟ و این سوال‌ها باید جوابی درست یابد. یعنی جواب جوان مردانه تنها کودکان را باید نجات دهد نگوید خوب، چون که در صنف همش را محاکمه میکنیم. اوف استاد، در حقیقت حالتشان ناگوار است. بله، اما در حیات با چنین حالت روبرو میشویم. معلوم که باز وظیفه انتخاب و نوشتنتان را درس دیگر میبینیم. چی کار میکنیم اکنون؟ وزارت معارف است. من با مفتش گپ زدن میخواهم. کی میپرسد؟ یوسف یگیتوغلو. پیش آموزگار بودم. زگار گفته گپ پرتافت، بعد دیگرش معلوم نمیدونم. ایکس را نمیفهمیده است. این را کی یافته است؟ همش را یک آدم برآورده است، اما از یک جهت راست میگوید. استاد بعضن شاگردان رو شناخته نمیشود. با فکری من راست میگویند. من هم همین ایکس و ایگریگ را نمیفهمیدم. بعد آموختید کو، اما اینها دانستن هم نمیخواهند. اگر به طرز دیگر فهمونیم چی؟ شاید آنگاه میفهمند. این متماتیک است استاد، دیگر باز چی خیل فهمونم؟ آسان ایکس جمع ایگریگ برابری 2z، z برابری ایگریگ باشد، ایکس را یابید. در اصل من یک فکر دارم، اما نمیدونم شما چی میگویید. استاد، چیزی که باشد گوید، من میکنم تا که طلبه ها مرا گوش کنند و درس را خوب فهمند. استاد آگاه میکنم. اگر استاد عمر این تر تبسم کنند انیق یگان فکری جالب دارم. مرحمت، چایهایتان، نوش جان. هرچی بود و بود. خوش آمدید معلمه. خوش باشید. چی می نوشید؟ تنها چای. یک چای بیارید. بخیر است. چرا ما رو اینجا دعوت کردید؟ در مکتب هم صحبت کرده می توانستیم، حتی در حضور پینور هم. در مکتب نزد پینور گپ زدن نخواستم، چون که این موضوع مهم است. میفهمم. اصلا حاضر چی گفتنم رو هم نمیدانم. پینور به شما فکر اندیشه های مرا رساندگیست. سحر با او صحبت کرده بودم اما هیچ چیز نگفت. این طور که باشد روی راست میگم، علاج دیگر ندارم. اصلا این رو باید من میکردم اما جسارت نکردم. نفهمیدم. یعنی با دیگر طرز گفتن لازم بود. خوب نشد که با قالین فهمانده نشدم. ببخشید اما من نفهمیدم. چی قالین؟ مرا ببخشید.
فراموش کنید. چی گفتن میخواستید؟ به پینور گفتم من فکر میکنم که پدرم اینقدر سالها در حبس خانه بودن. شما با اداره مکتب نزدیکید، با سقورت‌های دولتی ارتباط دارید. میدانم ممکن نیست، اما شاید از روی حجت‌های سقورتا فهمیده توانیم که پدرم حالا در کجا کار میکنند. میدانید محبوسان را بعضا به کارهای آسان جلب میکنند. شاید با همین را پدرم یافت شود. البته از دستم آمده رو میکنم، اما حاضر رفتنم لازم. معلمه با شما چی شد؟ دیر می شود. با بابایم گفتم که بر وقت می آیم. خدایا چقدر بیعقلم من، چقدر بیعقلم. باری دویم است که شما زحمت کشیده مرا به خانه میبرید. از اول گفته بودم که بعد درس کمتر وقت برای سیاحت دارم. اویله‌تون چی؟ دور هستند. از اورفیم، از اورفیم، از اورفیم. فقط همین خیلی شوخی میکنید. گویا یگان غم و درد ندارید. استاد عمر همیشه خندیده سرود میخواند شما. هست البته، مرا هم بعضی چیزها غمگین میکند، اما حیات، زندگی پرمعنا را طلب میکند. درست. من میخوام که از زندگی بی‌معنا بیرون باشم. باور کنید اگر حیات را به چشم دنیا نگریم چیزی جدی به نظرمون نمی نماید. با من بیا. خواهد شما هم سنجیده بینید، عجیب است. دیوونگی استی؟ چرا دیوونگی؟ به فکر من این کارو نکردن دیوونگی است. اگر پاسبانی اینجا بینه چی؟ این برای کودکان است. من حاضر کودکم میگویم. در کودکی هم سوار نشدم، اکنون سوار شدم که در دلم آرمان نماند. چیزی خوبه که به دیگران ضرر نمیاره، چشیدن لازم. گویا نمیرنده است همین طور. هیچ کس نمیرنده نیست. این ملک جهان با کس نماند جاوید. رفتند و روند و باز آیند و روند. این سیر است. این طور باشد شما ترک حیات نکرده اید. من در نقطه بین ترک حیات و ترک دنیا هستم. از این نقطه چیزی را بینم میخندم. رفتیم اکنون برادرم خواتیر میشوند. بله، برادران همه وقت خواتیر میشوند. رفتیم. اکا من آمدم. حاضر. لبای البته جناب دکتر این کار است که فراموش کنم. پگاه سهر ساعت 10 اونجا میشوم تا بازی. انشالله نزد مادر دایب نشد. حتی خرسند شد. تو اینجا گفتی که من بیرون نمیبرایم کو؟ با جدا شدن پدر و مادر چقدر شد؟ خیلی شد. یکدیگر رو نفهمیدند. کارت نباشد. خواستم صحبت کنیم.
اینро نپرس. تو چی کار کردنت رو انیق کردی؟ اینطور باشد تو هم نپرس. مایلش خوب میشینیم گونکو برین. میشنیم. فکرم هیچ بدی ندارد. تکین اینجا چیکار میکنید؟ با دیداری تو آمدم. سلامتیت رو فهمیدن خواستم. با زنگهایم جواب نمیدی. چه خیلی که میبینید خوبم. پسرم تو خودت تنها در کجا میستی؟ چیکار میکنی؟ من کودک نه اوچا. جای زیست دارم. در خانه یک رفیقم ایستم. خواطر نشوید. چرا به خانه بر نمیگردی؟ یک روز دو روز باشد مایلش. آخر عیب است. همسایه ها چی میگویند پسرم؟ تا حال به یک قرار نامدم اوچا. اگر این خیل دوام دادن گیرید به یک قرار آمده نمیتوانم. وعده داده بودید که مرا آرام میگذارید. مرا گوش کن تکین. در همون حجت یک معلوماتی دیگر هست. اوید به داخل شدن پدرت به کار به همین مکتب. باز همون سفسطه. بس متکیست اوچا. مرا با این بازی هایتان به دست آورده نمیتوانید. به دست زیر میکنم. تکین پسرم. шинед устод чӣ гап аст ҳамаатон ошиқи кафан шудаед? он рӯз устод умар, акнун шумо. бисёр налақ. ҳозир мурда боз ту мешавӣ. устод инҳо чӣ ҳастанд? ки инро ҳал кардан мехоҳад? бин боз ҳамоне кис омад. хаб кун охи. биё ба назди тахта баро. ана кани хез бинем. устод ба худо ҳеҷ чиз нагуфтам. биё устод натарсонед. баъд дар хобаш медорояд. сиёҳӣ мебинад устод. ин тар бошад ҷуръатро танҳо намон. ту ҳам биё. устод илтимос биё. хез акнун хез. боз кӣ омадан мехоҳад? гукан кани ту биё. биё. инҳоро пӯшед. як тобут намерасад тамом устод. нафаҳмидам. инҷа синф аст ё мазоқ? натарсетон. инаш босӣ устод. натарсед ранг аст. акнун мо чӣ масъала дорем? масъалаи ман умуман масъала надорам, аммо ҳозир мехоҳам ки мактабро як сӯ монда ба таътил бароям. худи ҳозир. аҳа, ба ҷоят гузар. икс инҷо биё. акнун фарз кардем зед баробари игрик аст. яъне қаду қомату баландии ҳардуи онҳо як аст. устод ман аз эмре дарозтарам. интар бошад камтар шин. ана михел шуд. ин тарафи масъала маълум. боз чӣ мегӯем? мегӯем ки агар иксу ними игрикро ҷамъ кунем, яъне эмреро бо ними ҳасан, ними зед яъне ними гукан мешавад. устод инро донед ки ҳеҷ кас бо ман ҷамъ намешавад. ҷамъ мешавӣ. ҳасан баро болои эмре. баро. чӣ? баро, натарс.
مثل آموزی اکنون چی شد؟ خودت راست است آخیر ایکس رو با نیمی ایگریک جمع کردیم. مسئله چی بود؟ ایکس جمعی ایگریک تقسیم 2 برابر 2 زد. یعنی 2 تا گوکن. استاد بیاید من 2 تا نشوم میانم میشکنند آخیر. گپ نزن. کلیم بالای میز برو. من اکنون گوکن رو با 2 ضرب میزنیم. برو. کلی نزدیک شوید. اکنون شرطی مثال معلوم. با ما چی لازم؟ بلندی ایگریک. مثال همین. باز چی رو میدونید؟ ایکس برابری ایگریک. یعنی اگر ما از 2 زد ایکس رو گیریم نیمی بلندی ایگریک رو میفهمیم. استاد جمعش رو که فهمیدیم اکنون طرحش رو فهمونید. حسن رو فرار. چی گفتیم؟ ایکس برابر 2 زد طرح ایگریک تقسیم 2 می شود. زد فرار کنیم. حاضر استاد. بلندی میز رو چین میکنیم. 80 سانتی متر. یعنی نیمی ایگریک باید 80 سانتی متر باشد. بله استاد. کلی بینیم ره. 160 نیمی 160 چند 80 است؟ سانتی متر استاد. آفرین. اکنون ایگریک را فهمیده. آفرین استاد بهترین فهمونده. بسیار خوب بود. تشکر استاد. فهمیدی؟ نمیفهمم معلمه. بسیار مشکل است. اگر موضوع گذشته رو تکرار کنی میفهمیم. بله خب معلمه تشکر. روز بخیر معلمه. روز بخیر. برای توفیق دادتون تشکر گفتم میخواستم. یعنی دیدید؟ بله دیشب. خیر. حیران موندم. این نقشه رو پیش ندیده بودم، نخونده بودم. این نقشه رو من کار کردگی نه. همین طور. من خرسندم. یعنی برای نامفهوم بودن نقشه. یعنی گفتنی هستم که برای شما این یک چیزی نو بود. بله همین خیلی. بار دیگر تشکر. من رفیقانی در سقورتا کار میکردگی رو گفتم. نامی پدرتون رو یافته بعد نیز فیروزی خبر میدهند. انشالله همش خوب میشود. انشالله. روز بخیر. روز بخیر جناب. من از وزارت معارف برای تفتیش آمدم. جناب مدیر همین جای؟ خوش آمدید. خوش آمدید. خوش باشید. و دویم اشونه برایت طرفی روز در یکم. تشکر. چی رو تفتیش میکرده باشد؟ این کس که بود خانم نجمیه؟ مفتیش هستم گفت. تفتیش میکنم گفت. هیچ چیز رو نفهمیدم. جناب مدیر اینجا بود است کو؟ این چی گپ خانم نجمیه؟ مرا بار اول میبینید؟ نه جناب مدیر، من مفتیش رو به حجرتون روان کردم و شما رو اینجا دیدم حیران شدم. فکر کردم که شما در حجرتون. چه خیل مفتیش؟ ندونم، گفت بعضی چیزها رو تفتیش میکنم. به حجره شما برآمد. تفتیش میکند؟ پدر من ببخشید، من نزد جناب مدیر آمدم. من هم آن کس را انتظارم. از وزارت معارف برای تفتیش کردن حجت‌های مکتب، نقشه سالانه معلمان و بعضی حجت‌های دیگر آمدم. خوش آمدید. سلامت باشید. انتظار شوید، حاضر می آیند. سلام.
چیکار شد؟ چیکار شد؟ افسوس استاد، یگان دیگرگونی نیست. حالا هم حجره های سرطان زیاد شده ایستادند. آنها را پیشگیری کردن نتوانسته ایستادیم. از آنها پرسید، بازی را بریدند. شاید که برای تبابت به خارجه روید، اما به فکر من همان تشخیصی که ما اینجا گذراندیم از آن زیادتر امکان ندارد. میفهمید؟ در میدان رقیب مغلوب شدن باشد، بهترش همین جا مغلوب شویم. استاد، بیایید از مغلوبیت حرف نزنیم. هیچ نباشد حاضر، چون که حالا بازی تمام نشده است. مایلش جناب دکتر، تشکر زیاد. تشخیص آینده بعد 1 هفته. فراموش نمیکنید ها؟ خواطر نشوید، این خیلی به آسانی نیت تسلیم شدن را ندارم، اما اگر اجل آید مرا تسلیم کرده میبرد. حاجت به تلاش نیست. تو بازدید. بعد درست خانه را بشید. التماس از خاطرتان نبراید. راه دید یک طرف. التماس زودتر التماس. پدر آرام شو، خود رو دستگیر. همه‌اش خوب میشوند. نمیدونم چرا این طور شد. آخر صحت بودند. پینار، معلم ملیک، اینجا چیکار میکنید؟ استاد شفیق سکته دل شدند. اما که جمال استاد سکته دل شدند. حالا خوب است. دکتران خوب است میگویند. گرچنده که مرا گوش نکند، خفه باشم، دلم را شکسته باشد، از من جدا باشد. فرزندم است آخر علی، فرزندم. پسرم، لختی جگرم. وزارت معارف است. من با مفتش گپ زدن میخواهم. کی میپرسد؟ یوسف یگیدغلو. یوسف یگیدغلو پیش آموزگار بودم. چه شکایت دارید؟ آیا بکنم خصوص با مفتش گپ زدن میخواهد؟ یک شکایت از فعالیت یک مدیر دارم. خوب شده است. حاضر پیوست میکنم. انتظار نشم. مرا میشنوید؟ پسر جانم، جان و جگرم. استاد، من شما را نمیشنوم. الو. نکردم اکی جمال. من دیده و دانسته پسر شما را حبس کردن نمیخواهم. نه دستم میرود نه زبانم. من درد و عذاب فرقت فرزند را میدانم. حبسخانه به من بسیار چیز را آموزاند. کاری را که در حق من کردند، من در حق کسی دیگر کرده
نمیتوانم. اما نصیب و تقدیر هر دویمان با فرزندانمان امتحان شده ایستاده ایم. من میشدم با کودکان یوری میرسوندم. هیچ نباشد در تلویزیون نشان میدادند. مشهور شدن به کی ضرر دارد؟ صدها بیماران مرا در بیمارخانه انتظارند، به من نیاز دارند. به این هم سوختار خاموش کنندگان می آیند. برای همین برای مدد بیماران راهم را ادامه می دادم. معلوم نیست که کودکان را انیق نجات داده می توانم یا نه، اما بیماران در بیمارخانه مرا منتظرند. من یوری نمیدادم مادامی که فرزندی بیمار دارم. کدام پدر و مادر از فرزندی خوب روی میگردانند؟ من کار ندارم. جانم شیرین. در وقتی یاری رسانیدن به خودم ضرر دادنم ممکن. حتی نمیدونم که از عهده‌اش برآمده میتوانم یا نه. کفالت ندارم. از درون آتش آدم را نجات دادن کاری هر کس نیست. هر کس باید کاری خودش را کند. کسی که آنها را به آتش پرتافته است خودش گناهکار است. من مجبور نیستم که گناه او را پوشانم. هرچی نباشد من میدر اومدم. 3 کودک با گفتن آسان. و بیماران بیمارخانه بگذار دیگر دکتران یاری رسانند. یعنی سرنوشت. اگر تقدیر رو فکر کنیم انتخاب کردن چه حاجت؟ این طور باشد بگذار همش رو تقدیر خودش حل کند. هر چی کاری نکنم نتیجهش معلوم. بله بچه ها، مقصد سپاریدن وظیفه موضوع را به همین نقطه آوردن بود. هر انسان در زندگی موقع خود را دارد. ما اراده داریم، اما از اراده ما بزرگتر باز اراده هست. بینید همت اوید به این واقعه انتخابی گوناگون کرده اید، حالانکه این واقعه را این آدمان خودشان ایجاد نکردند. نمیدانند که از خانه برآمده با چنین حالت روبرو می شود. همین طور نه؟ البته اینش درست. اینجا کار یک اراده بزرگ است که ما آن را درک کرده نمیتوانیم. قوه درک انسان به فهمش آن نمیرسد. آنها نمیدانستند که با چی روبرو می شوند. این زمان برای ما آینده تماما معلوم نیست. آینده را کی میداند؟ به سرمون چی واقع آمدنش را کی کفالت میدهد؟ برای همین حیات همه وقت برایمان حالتهای گوناگون میآورد، اما انتخاب آنها در دست خودمان است. یا نیکی میکنیم یا این فرصت از دستمان ابدا میرود. باید فکر کنیم که در آینده نیکی میکنیم، حالان که فرصت نیکی عین مدعا باشد. انسان را همین اندیشه های نیک با قدر میکند. یا انتخاب درست کرده نیکی میکنیم، یا خود خطا کرده خود را به بهانه تسلی میدهیم. بعضا انتخابی کرده آن را با راههای گوناگون میفهمونیم. بعضا از انتخابی کرده امون باوری نداریم، پس با راههای گوناگون آن را سنجیدن میخواهیم. این یک راه خوبی درک کردن انتخاب نیکی و بدی میباشد. به هممون معلوم که عاقبت به کجا رفته میرسیم. مهمش راه انتخاب کرده امون. در یک واقع خردکک همه‌تان انتخاب‌های گوناگون کرده. کودکان نجات یافتند. بیمار چی؟ آدمی با معشوقش بودگی چی؟ یا آدمی غیر قانونی به کار آمده؟ عاقبت همه این چی شد؟ تقدیر برایمان هر زمان حالت‌های نو به نو می‌آورد. تنها غالب حق است و راست می‌براید. آدمان این حکایه اگر گریخته می‌رفتند تمام عمر در عذاب وجدان می‌ماندند. تقدیر شما را هیچ وقت محدود نمی‌کند بچه‌ها. برای به هدف رسیدن هزارها راه و واسطه ها پیشنهاد می‌کند. ببخشید بچه‌ها، ممکن است استاد شفیق خبر دهند. لبای اکا خبر اومد. فینار چی گپ شد؟ آرام گپ زن. با ملک از شرکتی سغورتا زنگ زدن. خوب. چه خیلی که شما تخمین کردید پدرم سال مادرم سال نبودند. حاضرم آن جایند؟ نه
در روزهای نزدیک بر اومدند. با همون رقم به کار شروع کردند. خوش در کجا به کار در آمدند؟ در مکتب، یعنی در مکتب خودم. جناب یوسف پدرم کرده نمیتوانم. برای به فرزندانم رسیدن تو را از فرزندت جدا کردن نمیخواهم.